خبر و تحلیل را از رسانه‌های دیگر نیز می‌گیرد. حسن روحانی، رئیس جمهوری منتخب ایران، در اولین سخنرانی عمومیش نطقی یک ساعته در اینجا همایش افق رسانه که توسط تلویزیون دولتی ایران برگزار شد. مهمترین بحث این روزهای دولت آینده تشکیل کابینه است. کابینه آینده یک کابینه فراجناحی با تکیه بر شایسته سالاری خواهد بود. در روزهای گذشته از گزینه‌های احتمالی دولت روحانی در رسانه‌های ایران خبرهایی منتشر شد، اما او می‌گوید همه چیز فعلا در حد گمان زنی است. من به صراحت بگویم که اینها صرفاً گمان زنی است. حسن روحانی در میان توصیه‌هایش به دستندرکاران تلویزیون دولتی ایران از آنها خواست حقوق اقوام ایرانی را به رسمیت بشناسند. فرقی بین اقوام مختلف وجود ندارد. هیچ کس را ما حق نداریم تحقیر کنیم. هیچ کشوری را هم حق نداریم تحقیر کنیم. نه در برابر کشورهای دیگر سر فرود بیاوریم، نه تحقیر کنیم. همه مردم، همه انسانها سر جای خودشون محترمن و مخصوصاً افرادی که در داخل این کشور به عنوان شهروند در این کشور زندگی می کنند. رئیس جمهوری منتخب ایران قانون‌گرایی را یکی از مهمترین محورهای فعالیت دولت آینده خود نامید. هیچ کس در این کشور فراتر از قانون نیست. همه مردم، همه مقامات بدون استثناء ذیل قانون تعریف می شوند. تأکید او بر قانون‌گرایی در حالی است که در سالهای اخیر محمود احمدی نژاد از سوی منتقدان متهم بود که برخی مصوبات قانونی را اجرا نمی کند. حسن روحانی در سخنرانی امروز اعلام کرد دولت او دولت اعتدال است. اعتدال در اقتصاد. اعتدال دنبال اقتصاد آزاد مردمی عادلانه است یا اعتدال در فرهنگ؟ فرهنگ از آن اهل فرهنگ است و همانطور که پیش از انتخابات وعده داده بود از آزادی رسانه ها گفت. حکومتی که ریشه در حمایت مردم دارد با آزادی قانونمند و مسئولانه رسانه ها استحکام بیشتری خواهد گرفت. آرش سیگارچی، صدای آمریکا. برای پیگیری جزئیات بیشتر همکارم آرش سیگارچی در استودیو با ماست. آرش، نکته های جدیدی از زبان مسئولان جمهوری اسلامی ایران شنیده میشه و این صحبت های آقای روحانی که امروز از حقوق بشر، رسانه آزاد و اقتصاد آزاد سخن گفت، اینها رو مطرح کن. نکات جالبی بیان شده، نکاتی که در واقع ضعف حکومت جمهوری اسلامی ایران تا کنون بوده. در واقع میدونیم که جمهوری اسلامی ایران در سالهای اخیر به نقض حقوق بشر متهم و محکوم شده. در عین حال می‌دونیم که رسانه‌ها در ایران آزادی لازم رو ندارن، روزنامه‌نگاران بازداشت میشن. ایران یکی از بزرگترین زندان‌های روزنامه‌نگاران در خاورمیانه و دنیاست و در این حال با وجود نهاد نظامی مثل سپاه که در فعالیت‌های اقتصادی نقش داره، عملاً اقتصاد آزاد رو نمیشه لمس کرد. صحبت‌هایی که آقای روحانی داره می‌کنه عملاً اشاراتی است به وعده‌هایی که پیش از انتخابات داده بود و به نظر میاد آقای روحانی این وعده های انتخاباتیش رو میخواد خیلی پافشاری میکنه و وفادار به اونها. به هر حال هرچه باشه هنوز آقای روحانی کارش رو شروع نکرده و تا نیمه مرداد که مراسم تنفیذ و تحلیفش باشه ایشون فکر میکنم سعی داره که بین اون وعده هایی که داده و اون چه که توان یک رئیس جمهور در جمهوری اسلامی است یک تعادلی برقرار کنه تا بتونه در واقع پیش ببره اهداف خودش رو. برای همین هست که مدام از واژه اعتدال در سخنانش استفاده میکنه. منتقدان دولت فکر میکنند که این اعتدال به نفع اونها است. در این حال محافظه‌کاران معتقدند که اعتدال به معنی اصلاح طلبی نیست.
و به هر حال شاید مهمترین تصمیم آقای روحانی تشکیل کابینه است. از تشکیل کابینه چه خبر؟ امروز به جزئیات اشاره نکرده آقای روحانی، حالا در گزارشی که تو بخش بعدی خواهم داشت بیشتر در مورد صحبت خواهم کرد، اما به طور کلی گفته که ما سعی می‌کنیم افراد شایسته سالار رو استفاده کنیم. عملا آقای روحانی واژه‌هایی رو استفاده می‌کنه در بیان تشکیل کابینه آیندهش که معمولا در این 8 سال ما از محمود احمدی نژاد نشنیدیم. معمولا آقای احمدی نژاد تعهد و اینکه به دولت نزدیک باشن و از نزدیکان خودشون باشن رو بیشتر تاکید میکردن. آقای روحانی امروز تو صحبتاش گفته که حتی از حامیان دولت، از همین گروه فعلی، اگر کسانی باشن که میانه رو باشن و اعتدال رو برگزینن، من انتخاب میکنم. ممنون از تو آرش سیگارچی که در استودیو با ما بودی.